در مورد یه مورد جالبی صحبت کنیم. من الان 3 رو میام تقسیم در واقع چیز میکنم، تقسیم اینتیجری، یعنی مقدار چیزشو نمیخوام، فلاتشو نمیخوام، تقسیم بر 2 میکنم، مقدار 1 رو به من برمیگردونه بدون هیچ مشکلی. سوال اینجاست که چرا اگر من اینجا -3 بذارم و اون موقع بیام تقسیم بر 2 بکنم مقدار -2 به من برمیگردونه؟ مسئله اینجاست که پایتون زمانی که شما میخواین از نوع در واقع تقسیم اینتیجری استفاده کنید، همیشه میاد یک عمل گرد کردن رو به سمت عدد پایینتر انجام میده. اوکی؟ شما میدونید که مثلا در این مورد بالا مقدار حاصله من 1.5 در واقع دیگه، منتها من اینتیجرش رو میخوام، گرد میکنه به پایین ترین مقدار ممکن. از 1.5 پایین ترش در واقع نزدیکترین بهش 1، پس مقدار 1 رو برگردونده. اما در اینجا مقداری که به من خروجی میده -1.5، پایین تر از -1.5. توی بردار اگر یاد دوران راهنمایی بیفتین، پایین تر از 1.5 چی میشه؟ میشه -1.5. پایین تر چی میشه؟ میشه -2. در نتیجه گرد کرده به -2 و مقدار -2 رو به عنوان خروجی براتون برگردونده. این رو حواستون باشه. دوستان به این قضیه هم دقت کنین. اگر من یک مقدار اینتیجر داشته باشم و در کنارش یک مقدار فلوتینگ پوینت به اصطلاح داشته باشم و این دوتا رو بخوام هر عملیاتی رو هم روشون انجام بدم، این عملیات خروجی به من میده خروجی فلات خواهد بود. یعنی الان اگر من مقدار 3 رو داشته باشم، ضرب داره یه مقداری مثل 1/10 بکنم، مقداری که به من داده میشه یک مقدار فلات خواهد بود. خب حالا این مورد رو هم توجه کنید که احتمال در واقع میتونید از شر این مثلا خلاص بشید. مثلا پایتون یه سری کتابخونه‌ای داره مثل دسیمال، اسم ماژول دسیماله که در واقع میاد به صورت درست 3 رو ضرب در 1/10 میکنه به اون، یعنی به صورت درست، یعنی به اون شیوهی که شما میخواین. مقداری که داره بهتون برمیگردونه رو مثلا از نوع اینتیجر در میاره براتون و مقدار خوب و تمیزی رو بهتون خروجی میده. یه نگاهی هم بندازیم به حالا کامپلکس نامبرها، یه اپریشن رو اونا انجام بدیم که ببینیم چطوریه. مثلا C1 رو من قرار بدم با نمیدونم 1J فرضاً، یه دونم C2 داشته باشم قرار بدم با 2J. C1 رو ضرب در C2 کنم، خروجی رو ببینید به این صورت در اومد. همچنین در مورد استرینگ ها هم این قضیه صادقه که شما میتونید اعداد یا استرینگ رو به کامپلکس نامبر در بیارید. خودش یه متد داخلی داره، مثل این که ما اینت داشتیم، فلات داشتیم، کامپلکس هم داریم اینجا. کامپلکس مثلا دارم میگم عدد اینتیجر 1 رو بهش میدم، خروجی که به من میده یه عدد مختلطه که یک بخش حقیقی داره و بخش در واقع ایمیجینریش یا اون موهومیش دیگه الان وجود نداره، مقداری صفر دیگه. خب برسیم به اساینمنت اپراتورها. اساینمنت اپراتورها قبلا یک نمونهش رو خوندیم و اینجا خیلی هم کاربرد داشت برای ما، خیلی ازش استفاده کردیم. مثلا الان مقدار 1J رو اینجا اومدم تو C1 قرار دادم، از اساینمنت اپراتور مساوی استفاده کردم، درسته؟ ایکوالز. حالا یک سری اساینمنت اپراتورهای دیگه هم هستن که میتونن روی در واقع نیومریک ولیوز، ولیوها، مقادیر عددی کار انجام بدن. در واقع به اینا کامپاوند اپراتور هم گفته میشه، به خاطر اینکه در واقع دو تا اپراتور میاد با هم دیگه کامباین میشه، با هم دیگه ترکیب میشه. انواع اقسام مختلفی داره، من یه لیستی ازش اینجا آماده کردم، شما میتونید ببینید که هر کدوم چی کار میکنن. به علاوه مساوی نمونه اگزمپلش هم اینجا گذاشته. مثلا x فرض کنید، بذارید من اینجا بهتون نشون بدم. مثلا فرض کنید من یه مقداری دارم x برابر با 0 و میگم x به علاوه مساوی 2، خروجی که به من برمیگردونه الان اگر x رو من ببینم مقدار 2 توشه. در واقع وقتی میگم x به علاوه مساوی 2، کاری که در واقع داره انجام میده، سیستم من داره اینطوری رفتار میکنه، میاد x رو خودش در واقع داره این کار انجام میده، x رو مساوی قرار میده با x، در واقع اینطوری داره کار میکنه با سیستم. یعنی میاد x که داره از پیش رو به علاوه 2 تا میکنه و دوباره میریزه تو x. خب یعنی اینجا x که 0 بود رو به علاوه 2 کرد ریخت تو x. دقیقاً اینجا نشون داده x مساوی x به علاوه 2.
همین عملیات ها رو برای انواع و اقسام متفاوتشون میشه پیشروی کرد و انجام داد. یعنی میتونید همین کار رو برای ماینز انجام بدین، برای ضرب، برای تقسیم اعشاری، تقسیم اینتیجری، برای باقی مانده‌تون، برای حتی توان رسوندن میتونین استفاده کنین این کار رو. ببینید ممکن الان براتون سوال باشه که کدوم یکی از این دو شیوه خب بالاخره اوکیه، اینو استفاده کنم اون استفاده کنم، هر کدوم شما دوست داشته باشین میتونید استفاده کنین. یه سری برنامه‌نویسا ترجیح میدن از این شیوه استفاده کنن. علتش هم اینه که از لحاظ افیشنسی در واقع برای پایتون خیلی یه جورایی بهتره. هندلینگی که پایتون اینجا انجام میده بهینه‌تر کار میکنه زبان وقتی داره پردازش میشه. منتها هر کدوم از دو شیوه هیچ مشکلی نداره و خیلی راحت میتونین بدون هیچ ایرادی ازش استفاده کنین. بیایم آخرین نوع ولیو ها رو هم، یک نوع ولیوی دیگه هم بررسی کنیم که در واقع آخرین نوعی که میخوایم بررسیش کنیم و اون هم نان ولیوه. یک نوع ولیوی دیگه داریم که اسپیشال ولیوه، یعنی یک تایپ اسپیشال تایپ ویژه‌ای به اسم نان تایپ. نان تایپ در واقع مقدارش نوله، مربوط میشه به در واقع nothingness، هیچه، پوچه، فالس نیست. یعنی فرض نکن یه مقدار فالس یا یه مقدار صفره. وقتی من میام مثلا میگم یه چیز دارم، مثلا متغیری دارم به اسم وینر توی بازی، مقدار نان بهش پاس میدم، اسپیشال ولیو نان رو اینطوری پاس میدم. وقتی اینجا من میریزم تو این، اگه من بیام تایپ وینر رو اینجا بگیرم، ببینید نوشته از نوع نان تایپ. ببینید اصلا این مقداری که اینجا قرار داده شده همونطوری که میبینید ترو فالسی نیست، بگیم یه مقدار فالس توش گذاشته. اگه اونطوری بود اینجا از نوع بولین میزد. یه ظرف خالی شما در نظر بگیرید، مقدار صفر نداره، استرینگ خالی نیست، اینا هیچ کدوم نیست. یه ظرف خالی توهی پوچه و قرار ازش استفاده کنید. چه زمانی این به کار میاد؟ زمانی که میخواین یه سری وریبل درست کنین ولی فعلا نمیخواین هیچ نوع داده‌ای توش قرار بگیره، هیچ نوعی نمیخواین باشه اونجا. بعد یه چیزی که هست، شما میتونید با استفاده از کلمات کلیدی ایز و ایز نات بررسی کنید که آیا یه متغیر خالی هست یا نیست. مثلا من میتونم اینجا بگم نان هست یا نیست. مثلا میتونم بگم پرینت کن همین وینر رو، درست دادم، آره، وینر ایز نان. دارم میگم که آیا از نوع نانه، ترو فالس برمیگردونه، بررسی میکنه. همینو من میتونم برای انواع دیگه هم بگم الان اینو میتونم یه جور دیگه بگم is not none غلطه، میتونه بفهم. یعنی با استفاده از این میتونین این مقدار این پیاله هری که ما همش اصطلاحش به کار میبردیم رو بررسی کنید، ببینید آیا خالیه یا نه. اوکی، اگه خالی باشه خب طبیعتا وقتی با ایز بگین خالی باشه ترو برمیگردونه، اگه خالی نباشه اینجا فالس برمیگردونه، یعنی یه مقداری توش هست، یه چیزی ریخته شده. خب دوستان، این جلسه هم به پایان رسید. بازم میگم لطفاً ما رو در واقع لایک کنید، سابسکرایب کنید، برای ما سوالی دارین کامنت بذارین، ما در اولین فرصت جواب میدیم به سوالاتتون. یه موردی که هست، من دوست دارم که یه تمرینی شما داشته باشید تو خونه، پس یه تمرین اینجا براتون آماده کردم و این تمرین هم در واقع نرم افزار، میخوایم یه برنامه‌ای بنویسیم، یه برنامه کوچیک که بتونین کیلومتر رو تبدیل بکنین به مایل. مراحلش هم اینجا من گذاشتم، یعنی شما یه اینپوت از کاربر بگیرید، با استفاده از تابع اینپوتتون مقدار کیلومتر رو از کاربر بگیرید، اون رو تبدیلش بکنید به اینت و مقداری که به دست میارید تقسیمش میکنید بر این عدد و خروجی ما که به مایل میشه رو بیاین پرینتش بکنید. این کار رو به عنوان تمرین انجام بدید دوستان. بازم تمرین کنید، تحقیقات بیشتری انجام بدید. فقط در واقع اون رفرنسی که شما در نظر دارین همین آموزش نباشه، هرچی تحقیقات بیشتری بکنید اطلاعات بیشتری از ساختار دستتون میاد.